دوستان سلام، خیلی خوش اومدید به کانال AI with Code. رسیدیم به 10مین جلسه از آموزشمون و تو این جلسه قصد داریم که راجع به ست‌ها در پایتون صحبت کنیم. خب ما جلسات قبل راجع به ساختار داده‌ها صحبت کردیم و اومدیم لیست ها، دیکشنری ها و تاپل ها رو مورد بررسی قرار دادیم. تو این جلسه قصد داریم که راجع به ست ها صحبت کنیم و ببینیم که این نوع ساختار داده به چه صورتی هستش. خب اول یک تعریفی از ست ها رو ببینیم. میگه که ست ها نوع دیگری از ساختارهای داده در پایتون هستند که عناصر را به صورت یکتا و بدون ترتیب خاصی ذخیره میکنن. خب دو تا نکته مهم داره این تعریف. یکی این که عناصر ما به صورت یکتا ذخیره میشن و نکته دوم این که بدون ترتیب خاصی در واقع ذخیره میشن. خب بیایم این مثالی که من این پایین نوشتم رو با هم دیگه بررسی کنیم. خب من اومدم اینجا یک ست ساختم که می‌بینید حالا برای ساختن ست ما باید بیایم و از آکولاد استفاده کنیم. حالا دیکشنری ها رو هم ما با آکولاد می ساختیم، ولی خب تفاوتش مشخصه دیگه. توی دیکشنری ما کلید و مقدار داریم یا همون کی ولیو داریم، ولی اینجا در واقع دیگه کلید و مقدار نداریم و عناصر رو میایم و پشت هم می‌نویسیم. خب ببینید اولین نکته این که این عناصر یا آیتم های ما به صورت یکتا هستن. یعنی چی؟ مثلا من اینجا اومدم 2 تا 1 نوشتم یا مثلا 2 تا 3 نوشتم. ببینید تکرار توی ست ها یا مجموعه ها اصلا بی‌معنیه. الان ببینید وقتی که ما اینو اجرا کردیم کلا یه دونه 1 نوشته واسه ما و یه دونه 3. یعنی اون تکرارها رو اصلا در نظر نمیگیره و اینا در واقع مثلا این 2 تا 3 رو یه دونه حساب میکنه. پس این نکته اول که عناصر به صورت یکتا هستن. نکته دوم این که بدون ترتیب خاصی هستن. شما ببینید الان من اینو ترتیبش رو به چه صورتی نوشتم، اما وقتی که اومده اینو برای ما نمایش داده این ترتیب رو به هم زده و مثلا این حالا تاپل 1 و 2 که این آخر نوشته بودم رو مثلا آورده اول. پس ما چیزی به اسم ترتیب اصلا توی ست ها نداریم. و حالا می‌بینید که در واقع از انواع مختلف متغیرها هم میتونیم توش استفاده کنیم. به عنوان نمونه از اینتیجر استفاده کردم، از استرینگ استفاده کردم یا حالا از بولیانا استفاده کردیم و حالا از تاپل ها. فقط دقت کنید که از دیکشنری و لیست ما نمیتونیم بیایم داخل ست ها استفاده کنیم که حالا جلوتر دلیلش رو میگم. یه نکته دیگه هم که اینجا وجود داره اینه که اگر دقت کنید من اینجا یک در واقع ترو هم اینجا نوشتم، یه ترو نوشتم، یه فالس نوشتم. حالا این فالس رو به ما نشون داده ولی ترو رو نشون نداده. دلیلش چیه؟ ببینید اینجا این در واقع میاد ترو رو معادل عدد 1 در نظر میگیره و فالس رو معادل عدد 0 در نظر میگیره. و چون که این عناصر هم به صورت یکتا هستن و نباید تکراری داخلشون باشه، در واقع ما اینجا 1 داریم و این ترو هم که 1 در نظرش میگیره. پس به خاطر همین دیگه این ترو رو اصلا به ما نشون نمیده و این رو هم در واقع 1 در نظر گرفته و دیگه به صورت تکراری نمیاد ترو رو هم بنویسه و فقط اینجا یه دونه 1 برای ما نوشته. پس اینم دلیلش این چیزی هستش که گفتم. خب بریم اسلاید بعدی. یه چند تا نکته هستش. خب نکته اول این که آیتم ها یکتا هستن. شما دیدید تکرار اصلا معنی نداره. شما 10 تا مثلا 3 هم توی یه دونه ست بنویسی اون یه دونه 3 نشون میده. پس تکرار بی معنی. نکته دوم ترتیب خاصی برای آیتم ها وجود ندارد. خب دیدید دیگه مثلا اون تاپل 1 و 2 که حالا آخر ست نوشته بودم وقتی حالا پرینتش گرفتیم اومد اوله در واقع ست. پس ترتیب خاصی وجود نداره و ایندکسینگ نیز وجود ندارد. حالا اینو ما توی کد نویسی هم نشون میدیم که اصلا ایندکسینگ اینجا هیچ معنایی نداره. چرا؟ چون هیچ ترتیب خاصی ما نداریم. ما نمیتونیم بگیم عنصر 0 کدومه، عنصر 1 کدومه. پس ایندکسینگ اینجا اصلا معنایی نداره. نکته سوم اینه که آیتم های ست، دقت کنید، آیتم های ست غیر قابل تغییر یا ایمیوتبل می باشن. ببینید نگفته خود ست غیر قابل تغییره. حالا تاپل ها خودشون کلا غیر قابل تغییر بودن
ولی توی ست ها میگه آیتم هاش غیر قابل تغییره. شما ببینید توی یه دونه ست میتونید بیاید یه چیزی رو اضافه کنید، یک آیتمی اضافه کنید یا حالا یک آیتمی رو حذف کنید، ولی نمیتونید یه آیتمی رو بیاید تغییر بدید. مثلا حالا توی اون ستی که من ساخته بودم توی اسلاید قبل، من مثلا نمیتونم بیام فرضاً مثلا این 1 و 2 که اینجا داریم، مثلا این تاپل 1 و 2 رو بیام تغییر بدم، یا مثلا AI وید کدی که اینجا داریم رو مثلا بیام تغییرش بدم. پس آیتم های توی ست غیر قابل تغییرن، اما میتونیم به ست ها آیتمی اضافه یا کم کنیم. مورد چهارم، حالا نکته چهارم اینه که لیست ها و دیکشنری ها نمیتوانند عضو یک ست باشن. دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که لیست و دیکشنری رو ما میتونستیم تغییر بدیم، اینا قابل تغییر بودن دیگه. شما خیلی راحت میتونستیم مثلا بیا یه عنصر یه لیستی رو تغییر بدیم. پس چون اینا قابل تغییر هستن نمیتونن عضو یک ست باشن. چرا؟ چون گفتیم آیتم های ست باید غیر قابل تغییر باشه. اما تاپل ها این قابلیت رو دارن. تاپل ها میتونن در واقع عضو یک ست باشن. چرا؟ چون تاپل ها اصلا قابل تغییر نیستن و ما نمیتونیم تغییرشون بدیم. پس اونا میتونن به عنوان یک عنصر ست مورد استفاده قرار بگیرن. خب اسلاید بعدی. خب ببینید توی ریاضیاتی که حالا ما توی دبیرستان یا حالا توی دانشگاه خوندیم، حالا یه چیزایی راجع به مجموعه ها بهمون گفتن، مثلا راجع به اشتراک مجموعه ها یا مثلا اجتماع دوتا مجموعه. اینا رو ما دقیقا توی ست ها هم داریم و حالا من یک یادآوری اینجا از اینا داشته باشم که وقتی توی کدنویسی رفتیم دیگه مشکلی با اینا نداشته باشیم. خب اولیش اجتماع دو تا مجموعه هستش. فرض کنید ما یه مجموعه A داریم و یه مجموعه B. حالا میخوام بیام از این دوتا اجتماع بگیرم یا حالا یونین بگیرم. بچه‌ها اجتماع یعنی چی؟ اجتماع یعنی این دوتا رو بریزیم رو همدیگه و حالا یکاسه‌شون کنیم. ببین اجتماع این دوتا چی میشه؟ یعنی همه عناصری که ما توی این در واقع دوتا مجموعه داریم، اجتماعش خب میشه کل این چیزایی که داریم دیگه. پس میشه 1 2 4 3 5 6 و 7. خب پس این از اجتماع. بیایم سراغ اشتراک. ببین اشتراک یعنی دقیقا اون عناصری که هم توی A هستن و هم توی B هستن. ببین 3 و 5 بین این دوتا مجموعه مشترکن یا حالا اینترسکشن این دوتا مجموعه هستن. پس در واقع اشتراک A و B میشه 3 و 5. حالا این علامت هاشون هم به این صورت هستش. حالا علامت اجتماع به شکل یک یو هستش و حالا اشتراک هم برعکس اون هست. خب بریم سراغ بعدی حالا دیفرنسه یا حالا اختلاف دوتا مجموعه. ببین من اومدم اینجا اختلاف این A و B رو در واقع به دست آوردم یا A منهای B رو به دست آوردم. در واقع A منهای B میشه چی؟ میشه اون عناصری که توی A وجود دارن ولی توی B نیستن. الان ببین فقط میشه 1 2 و 4. اینا توی A هستن ولی توی B وجود ندارن. پس این میشه A منهای B. خب بریم اسلاید بعد. خب بعدی بچه‌ها تفاضل متقارن یا سیمتریک دیفرنس هستش. این به چه صورتیه؟ ببینید این در واقع میاد یه بار A منهای B رو در نظر میگیره، یعنی این نقطه، حالا این نقاطی که داریم، یه بارم B منهای A رو در نظر میگیره. بعد این دوتا رو اجتماع میگیره. پس ببینید یه بار A منهای B رو در نظر گرفته، یعنی اون نقاطی که توی A هستن ولی توی B نیستن که میشه 1 2 و 4. یه بارم میاد B منهای A رو در نظر میگیره، یعنی اون نقاطی که توی B هستن ولی توی A دیگه وجود ندارن، میشه 6 و 7. بعد این دوتا رو میریزه رو هم دیگه و اجتماع میگیره ازشون. پس الان تفاضل متقارن این دوتا مجموعه چی میشه؟ میشه 1 2 4 و حالا 6 و 7. 1 2 4 6 7. یا حالا یه بیان دیگه هم که واسش میتونیم داشته باشیم اینه که میشه اجتماع این دوتا مجموعه منهای اشتراکشون. در واقع این اشتراک رو در نظر نگرفته دیگه، اجتماع منهای اشتراک. خب
بعدی بچه‌ها زیر مجموعه هستش. ببین الان این B که ما اینجا داریم حالا شامل 2 تا عدد 2 و 4 و کلا زیر مجموعه این A هستش که حالا A خودش شامل چیه؟ شامل 1 2 4 3 و 5 هستش. پس اینجا میگیم B یک زیر مجموعه هستش از A و حالا با این علامت هم نشونش میدیم، میگیم B زیر مجموعه A. خب بعدی حالا مفهوم دیسجوینت هستش یا حالا مجزا بودن هست. ببین الان A و B ما در واقع هیچ اشتراکی با هم دیگه ندارن، پس میتونیم بگیم که اونا دیسجوینتن. الان A ما 1 2 3 و 5 هست، B هم 4 8 و 9 هستش. اینا هیچ اشتراکی با هم دیگه ندارن، پس میتونیم بگیم که اینا دیسجوینت هستن یا حالا مجزا هستن. خب تا اینجای کار حالا با خود مفهوم ست ها آشنا شدیم و یه سری حالا متد هایی هم اینجا راجبشون گفتیم. حالا جلوتر میریم وارد کد نویسیشون میشیم و اینا رو خیلی بهتر و بیشتر راجبشون صحبت میکنیم. خب من این فیلم حالا اینجا متوقف میکنم و ادامهش رو میریم توی محیط گوگل کلاب و با هم دیگه ادامه میدیم. خب بریم ادامه بدیم بحثمون رو. فرض کنید که من میخوام بیام و یک حالا ست ایجاد کنم و مثلا اسمشو بذارم مای ست. حالا بعد اینو با آکولات نشون بدیم و حالا بریم عناصر و آیتم هامون رو داخل این آکولات بنویسیم. فرضاً من میخوام عناصرش به این صورت باشه و حالا مثلا یه تور فالس داخلش قرار بدم و حالا یه تاپل هم داشته باشه. خب الان اگر مای ست رو پرینت بگیرم میبینید که حالا به این صورت هستش. حالا یه سری نکات وجود داره که حالا قبلا هم بهشون اشاره کردم، مثلا اینکه ترتیب توی حالا این آیتم های ست خیلی مهم نیست. مثلا الان ما این تاپل رو آخر این ست نوشتیم ولی اینجا اومده اول، یا اینکه تکرار اصلا معنی نداره و میبینید که الان من مثلا 2 تا 3 نوشتم اینجا یه دونه 3 نوشته، یا 2 تا 1 نوشتم اینجا یه دونه 1 داریم و ترو هم حذف شده که دلیلش حالا گفتم، به خاطر این یکی هستش که اینجا داریم و در واقع این ترو رو معادل 1 در نظر میگیره و فالس رو معادل 0 در نظر میگیره، به خاطر همین ترو رو حذف میکنه و دیگه تکرارش نمیکنه. خب ببینید ما گفتیم که از لیست ها نمیشه استفاده کرد. اینجا تاپل اومدم در واقع قرار دادم اینجا و مشکلی نداشت و اجرا شد. ولی اگه یه لیست بیام قرار بدم، فرضاً بیام یه مجموعه یک ستی تعریف کنم به این صورت، فرضاً 1 2 و مثلا یک لیست آخرش بذارم فرضاً 4 و 5. الان اگر اینو اجرا کنیم میبینیم که حالا به ما خطا میده و میگه که اصلا لیست نمیتونه توی یک در واقع ست قرار بگیره. دیکشنری هم به همین صورت هستش. حالا بذارید همین رو کپی کنم. فرض کنید من بیام این آخرش یه دیکشنری تعریف کنم، فرضاً مثلا وان کلید باشه، مقدارش مثلا 1 باشه و تو هم یک کلید دیگه باشه و مقدارش هم 2 باشه. این رو هم اگه اجرا کنیم می‌بینیم که میگه که دیکشنری ها هم در واقع نمیتونن توی ست قرار بگیرن. خب یه نکته‌ای که هست این که حالا میگیم ترتیب اینها اهمیتی نداره. ببین شما اینو اینجوری هم میتونید بفهمید. اگه که بیایید فرضاً یه ست تعریف کنید مثلا 1 2 و 3، بعد یه ست دیگه تعریف کنید فرضاً به این صورت 2 3 و مثلا 1. ببین اینو اگر من بگم اینو 2 تا مساوی بذارم بگم آیا اینا دقیقاً با هم یکی هستن یا نه، می‌بینیم که حالا برای ما ترو رو نمایش میده و میگه که این 2 تا مجموعه یا ست در واقع یکی هست. پس می‌بینیم ترتیب اصلا اهمیتی نداره. خب بحث بعدی حالا ست های خالی هستش. ببین من اگه بخوام یک ست خالی تعریف کنم، فرضاً اسمشو بذارم empty. خب اگه که بیایم یک آکولاد خالی بذاریم این چی میشه؟ ببینید الان من اگر تایپ empty رو
نشون بدم. ببخشید 2 تا تایپ نوشتم. خب می‌بینیم که تایپش از نوع دیکشنری هستش. چرا؟ چون حالا ما جلسات گذشته هم گفتیم که اگه خواستید دیکشنری خالی تعریف کنید به این صورت میتونید بیاید دیکشنری رو تعریف کنید. پس اگه بخوام یک در واقع ست خالی تعریف کنم باید چیکار کنم؟ شما کافیه که بیاید بنویسید ست و حالا پرانتز باز و بسته. اینو اگر من حالا تایپش رو بگیرم، تایپ empty رو نشون بدیم، میبینیم که الان تایپش از نوع ست هستش. پس برای اینکه یک ست خالی تعریف کنید باید بیاید بنویسید ست بعدش هم پرانتز باز و بسته. خب بیایم سراغ بحث نستد و ببینیم آیا ست ها هم میتونن تو در تو باشن یا نه. خب ببینید فرض کنید یک ست داریم مثلا به این صورت 1 و 2 و 3، بعد دوباره داخل این یه ست دیگه داریم مثلا 4 و 5. به نظر شما حالا این آیا درست هستش یا نه؟ اینو اجراش کنم. ببین ست ها هم نمیتونن بیان توی ست قرار بگیرن. دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که خب ما میتونیم مثلا به این ست بیام یه عنصری رو اضافه کنیم یا کم کنیم و ما اگه یادتون باشه توی اسلاید ها گفتیم که عناصر ست ها غیر قابل تغییرن و این ست چون که میشه بهش یه عنصری اضافه کرد حالا تغییرش داد، پس در نتیجه نمیتونیم یه ستی رو توی یک ست دیگه قرار بدیم و حالت نستد یا تو در تو نمیتونیم داشته باشیم. خب بحث بعدی بحث ایندکسینگ هستش. گفتیم دیگه حالا توی اسلاید ها بهش اشاره کردیم که ایندکسینگ هم معنی نداره. مثلا من همون مای ست رو که حالا بالاتر تعریف کردم، فرض کنید بخوام بیام بگم عنصر یکش رو به من، عنصر صفرش رو مثلا به من نشون بده. خب اگه اینو بیایم حالا توی براکت صفر بنویسیم، می‌بینیم که حالا به ما میگه که اصلا در واقع ست ها این قابلیت رو نداره. پس ایندکسینگ هم کلا توی ست ها وجود نداره. بیایم سراغ حلقه ها. خب ببینید حالا حلقه ها رو خیلی توی ساختارهای مختلف دیدیم یا حالا خیلی واسهتون ساده شده. مثلا من میخوام بیام آیتم های توی مثلا همون مای ست رو بیام پرینت بگیرم. خب می‌نویسم for item in my set، بیام مثلا پرینت بگیر آیتم ها رو. خب می‌بینیم که حالا آیتم های توی مای ست رو اومده و یکی یکی برای ما پرینت گرفته. حالا من خود این مای ست رو هم اینجا نمایش بدم. خب می‌بینیم که حالا آیتم ها رو برای ما یکی یکی اومده و پرینت گرفته. ببین اصلا ترتیبشون رو هم حالا رعایت نکرده. خاطر همینه که میگم ترتیب اصلا توی ست ها اهمیتی نداره. خب بیایم سراغ متد هایی که ما توی ست ها داریم. خب من این بحث متد ها رو اومدم به 2 تا دسته تقسیم کردم. یکی حالا متد هایی هستش که همون حالا اجتماع و اشتراک و اینا هستش، حالا به عنوان مس میتد در واقع نوشتمشون، و یکی هم حالا متدهای دیگه ای که داریم. خب اول با اون حالا متدهای ریاضی شروع کنیم. فرض کنیم که حالا یک ستی داریم، فرضاً حالا به این صورت 1 و 2 و 3 و 4 و حالا مثلا یک ست دیگه دارم مثلا 2 و 4 و 5 و 6. خب این A و B رو داریم. فرض کنید ما میخوایم بیایم در واقع اجتماع این دوتا رو حساب کنیم. کافیه که من بیام بنویسم A دات یونین توی پرانتز B رو بذارم. الان ببین اجتماع اینا رو به من میده. اجتماع یعنی چی؟ یعنی این دوتا رو در واقع میریزه روی همدیگه و جمعشون میکنه، یه جورایی یک کاسهشون میکنه. الان ببین چی میشه؟ میشه 1 2 3 4، بعد این 2 و 4 که دیگه تکراریه اینا رو نمی‌نویسه، 5 و 6. ببین 1 2 3 4 5 و 6. حالا شما از این علامت هم میتونستید استفاده کنید، یعنی به جای اینکه دات یونین بزنید میتونستید اینجوری بنویسید A بعدش این علامت B. این هم هیچ فرقی با اون نداره. خب و بعد میتونید مثلا اینو توی متغیر C بریزید و حالا بعدش مثلا C رو نمایش. خب
متد بعدی حالا اشتراک هستش یا حالا اینترسکشن. فرض کنید من میخوام بیام اشتراک این آ و بی رو بگیرم. خب اشتراکشون چیه؟ هر دوتاشون حالا 2 و 4 دارن دیگه، اشتراکشون میشه 2 و 4. پس من اگه بنویسم آ دات اینترسکشن بی، اون موقع حالا اینو در اون مجموعه 2 و 4 رو به من نشون میده. میتونید از این علامت اند هم استفاده کنید، یعنی بیاید بنویسید آ حالا اند بی. الان این هم هیچ فرقی نداره و از هر کدوم که حالا راحت تر هستید میتونید استفاده کنید. بحث بعدی حالا بحث تفاضل هستش، یعنی اون حالا آ منهای بی یا بی منهای آ. ببینید آ منهای بی رو حالا توی اسلاید ها هم توضیح دادیم. آ منهای بی یعنی چی؟ یعنی اون چیزایی که فقط توی آ هستن و در واقع توی بی وجود ندارن. مثلا اینجا 1 2 3 4 اینجا داریم، اگه این آ باشه منهای بیش کنیم، بی چیه؟ 2 4 5 و 6. خب این 2 و 4 از داخلش حذف میشن دیگه، فقط 1 و 3 میمونه. پس من اگه بیام بنویسم آ دات دیفرنس بی، همون 1 و 3 رو به من نمایش میده. یا میتونید از علامت منها هم استفاده کنید، بنویسید آ منهای بی. خب بعدی حالا تفاضل متقارن هستش یا حالا سیمتریک دیفرنس هست که چی رو میداد؟ آ منهای بی اجتماعش با بی منهای آ. خب الان من بی منهای آ رو من به دست بیارم. این بی منهای آ چی میشه؟ من اگر این بی رو بیام منهای آ کنم، خب این 2 و 4 از داخلش حذف میشه و 5 و 6 میمونه. حالا بی منهای آ رو هم بذار اینجا بنویسم، بی منهای آ. خب اینم میشه 5 و 6. حالا تفاضل متقارن آ و بی در واقع میشه اجتماع 1 و 3 و حالا 5 و 6، اجتماع این دوتا. پس آ دات سیمتریک دیفرنس بی الان ببینید میشه 1 3 5 و 6. حالا اینو با این علامت هم میتونید انجام بدید، یعنی بنویسید آ بعد این علامت رو بذارید بی. خب باز همون رو بهمون داد. متد بعدی ایز سابست هستش. ببین ایز سابست در واقع انگار یک سوالیه، میگه مثلا آیا آ زیر مجموعه بی هست یا نه. بعد جوابش یا میشه ترو یا میشه فالس. اگه که زیر مجموعهش باشه میشه ترو و اگر که زیر مجموعهش نباشه میشه فالس. مثلا این آ، حالا من آ و بی رو یه بار نشون بدم اینجا. خب ببین الان آ و بی که حالا زیر مجموعه همدیگه نیستن. پس من اگه بیام بنویسم آ دات ایز سابست بی، یعنی آیا آ زیر مجموعه بی هست؟ خب این جوابش فالس میشه دیگه، چون زیر مجموعهش نیست. آ زیر مجموعه بی نیست. ولی مثلا اگه یک سی تعریف کنم، حالا میخوام زیر مجموعه مثلا این آ باشه، فرض کنید سی رو تعریف کنم 1 و 2. خب و بعد بیام بگم آیا سی زیر مجموعه آ هست؟ یعنی بگم سی دات ایز سابست A. آیا C زیر مجموعه آ هست؟ بله دیگه درسته. 1 و 2 زیر مجموعه 1 2 3 4. خب و بعدی هم حالا ایز سوپرست هستش. ببین سوپرست دقیقاً برعکس سابسته. شما میگی C زیر مجموعه از آ، ببین الان این C 1 و 2 زیر مجموعه آ، یعنی زیر مجموعه 1 2 3 4. پس آ میشه در واقع سوپرست C، یعنی برعکس دقیقاً زیر مجموعه. پس من اگه بنویسم آیا آ دات ایز سوپرست سی، خب این تروه دیگه، آ سوپرست سی هستش و سی هم زیر مجموعه آ هستش. خب بریم سراغ متدهای دیگه. حالا این متدها رو ما بعضیشون رو توی جلسات قبل هم دیدیم. این دات ادی که اینجا میبینید دقیقا شبیه اون اپندیه که توی لیست ها داشتیم.
فرض کنید که مثلا من یک آی مثلا داشته باشم، فرض حالا بیام تعریفش کنم 1 و 2 3 و 4. بعد بخوام بیام یه چیزی به این اضافه کنم، مثلا میخوام بیام عدد 5 رو به این اضافه کنم. خب می‌نویسم آ دات اد و 5 رو توی پرانتز می‌نویسم و اگر آ رو پرینت بگیریم می‌بینیم که 5 هم بهش اضافه شد. خب آپدیت چی کار میکنه؟ این آپدیت هم کارش تقریبا شبیه اد هستش، فقط کاری که انجام میده اینه که یک گروهی از حالا یه چند تا عدد رو در واقع میتونه بیاد و اضافه کنه، یه مجموعه از اعداد رو میتونه اضافه کنه. فرضاً من بیام b رو همینجوری تعریف کنم، بگم b هم مثلا 9 و 10 هستش، یه ستی هستش که حالا 9 و 10 داخلشن. حالا اگه بنویسم a دات update B، میاد چیکار میکنه؟ میاد A رو آپدیت میکنه و B رو در واقع توی A قرار میده، یعنی 9 و 10 رو هم به A اضافه میکنه. خب و بعد حالا A رو ببینیم، ببین الان A 1 2 3 4 5 بود، بعد این 9 و 10 هم اینجا بهش اضافه شد. خب بعدی حالا ریموو هستش. ریموو کاری که انجام میده حالا خیلی واضحه، میاد یه عنصر رو حذف میکنه. مثلا من میخوام فرضاً این 9 رو حذف کنم. خب می‌نویسم a dot remove 9 رو حالا توی پرانتز میذارم و حذف میشه. بعدی حالا پاپ هستش. پاپ کاری که انجام میده اینه که میاد یک عنصر رو به صورت تصادفی حذف میکنه. خب یعنی حالا نمیتونیم بگیم کدوم رو حذف میکنه دیگه، چون که ما در واقع ترتیب خاصی نداریم. پس آداد پاپ میاد و یه عنصر رو حذف میکنه. مثلا اینجا ببینید یک اومد حذف کرد و شد 2 3 4 5 و 10. این یک رو در واقع حذف. خب دات کپی رو که جلسات گذشته راجع به صحبت کردیم، یه بکاپی در واقع واسه ما میگیره. مثلا اسمش رو بذارم بکاپ و مثلا از همین آ بیام یه بکاپ بگیرم، آ دات کپی. خب اینم واضحه دیگه، کاری که انجام میده اینه که یه بکاپ از آ واسه ما میگیره که حالا اگر که آ هم یه زمانی تغییر کنه این بکاپ ثابت باقی میمونه. دستور بعدی لن هستش که طول حالا ست رو به ما میده. فرضاً این آ ما حالا 5 تا آیتم داره، به ما میگه که لنش 5 هستش. بیایم سراغ 2 تا مثال. خب حالا مثال اولش رو من حل میکنم، مثال دوم رو هم به عنوان تمرین شما حل کنید. گفته که کدی بنویسید که کلمات مشترک و کلمات منحصر به فرد هر یک از متن‌های زیر را پیدا کند. حالا اینجا 2 تا تکست به ما داده، میخوایم ببینیم کلمات مشترکشون رو فرضاً پیدا کنیم. خب بذارید من اینو اجرا کنم. خب ببینید واسه اینکه اشتراک پیدا کنیم، خب بهتره که از مجموعه ها یا ست ها استفاده کنیم و ما میخوایم کلمات رو بیایم در واقع اشتراکشون رو پیدا کنیم. پس اول باید من این جملات رو تبدیل کنم به کلمه. چطوری میتونم این کارو کنم؟ میتونیم از دستور اسپلیت استفاده کنیم. مثلا من اگه بزنم تکست 1 دات اسپلیت، حالا پرانتز باز و بسته، ببینید میاد یه لیستی درست میکنه و این کلمات رو برای من جدا میکنه. حالا نحوه جدا سازیش هم اینه که هر جا که اسپیس ببینه در واقع اون رو به عنوان یک کلمه در نظر میگیره. مثلا AI وید کد، بعد یه اسپیس خورده اینجا شده یک کلمه، بعد چنل دوباره اینجا یه اسپیس خورده پس این چنل شده یک کلمه دیگه، بعد ایز و به همین صورت، و اینو داخل یه لیست برای ما قرار داده. حالا واسه اینکه ما میخوایم اشتراک حساب کنیم، حالا بهتره که من بیام اینو تبدیل کنم به مجموعه دیگه که از اشتراک ها و در واقع اجتماع و اشتراک و اینا بیام استفاده کنم. چجوری تبدیلش کنیم به مجموعه؟ اگر که من یک ست بیام پشت این بنویسم، این در واقع تبدیل میشه به مجموعه. خب ببینید که حالا توی آکولاد قرار گرفت. خب مثلا اسم اینو بذارم ست 1 و حالا یه ست 2 هم از روی این تکست 2 بسازم. در واقع میشه مثل همین دیگه، کپیش کنم اسمشو بذارم ست 2
و این دفعه حالا تکست 2 رو بهش بدیم. خب الان ست 2 رو هم ببینید، الان اومده این کلمات رو حالا با اسپیس جدا کرده و به ما داده. حالا ما میخوایم بیایم کلمات مشترک اینا رو پیدا کنیم. خب اشتراکشون دیگه یعنی چی؟ یعنی ست 1 دات اینترسکشن ست 2، یا اصلا خیلی ساده تر میتونم بنویسم ست 1 و ست 2. الان ببین کلمات مشترکش رو به ما میده که حالا اینا کلمات مشترک بین این دوتا متن هستن. فرضاً پایتون مثلا هم اینجا داریم، هم حالا توی این متن پایینی داریم، یا مثلا کلمه لرنینگ هم اینجا داریم، هم حالا توی این متن پایینی. پس کلمات مشترک رو ما میده. حالا هم از این میتونستید استفاده کنید، هم از اینترسکشن، یعنی بنویسید ست 1 دات اینترسکشن ست 2. این هم هیچ فرقی نداره، بازم همون میشه. خب و گفته کلمات منحصر به فرد هر یک از متن‌ها رو هم بهمون بده. خب کلمات منحصر به فرد یعنی چی؟ یعنی کلماتی که مثلا توی تکست 1 هستن ولی توی تکست 2 نیستن. یعنی همون آ منهای بی دیگه، همون چیزی که راجع به حالا مجموعه صحبت کردیم. پس میشه در واقع ست 1 منهای ست 2 یا ست 1 دات دیفرنس ست 2. حالا من واسه اینکه ساده بشه بنویسم ست 1 منهای ست 2، یعنی اونایی که توی ست 1 هستن ولی تو ست 2 نیستن. خب که حالا این کلمات هستش. اگه بخوام کلمات منحصر به فرد ست 2 رو هم به دست بیارم می‌نویسم ست 2 منهای ست 1. اینا الان کلماتی هستن که توی ست 2 وجود دارن ولی توی ست 1 نیست. خب این تمرین حل شد. تمرین بعدی گفته کدی بنویسید که کلمات یکتای متن زیر را به ما بدهد و تعداد آنها را نیز مشخص کند. خب کلمات یکتا یعنی چی؟ ببین مثلا کلمه پایتون اینجا 3 بار تکرار شده. ما می‌خوایم که اینو مثلا یه بار به ما نشون بده، یعنی کلمات یکتای متن رو به ما نشون بده. و از ست ها میتونیم استفاده کنیم دیگه، یعنی بیایم کلماتش رو اولا در بیاریم که چیا هستن، یعنی تبدیلش کنیم حالا با همون دستور اسپلیت به یه لیست تبدیلش کنیم که کلمات رو به ما داده و بعدش حالا تبدیلش کنیم به یک ست که کلمات یکتا رو به ما بده، چون توی ست ها ما تکرار نداریم، و بعدش هم تعدادشون رو بشماریم. تمرین ساده‌ایه، خودتون حالا روش فکر کنید و حلش کنید و میتونید حالا اگر دوست داشتید توی کامنت ها هم بنویسیدش تا حالا منم نگاه کنم و اگه حالا اشکال چیزی هم داشت که بهتون بگم. خب خیلی ممنون که تا آخر این جلسه با ما بودید. اگر که این ویدیو واسهتون مفید بوده ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید و کانالمون رو هم سابسکرایب کنید. خسته نباشید. خدا نگهدار.